من ایران را دوست دارم چون شعر دارد، هنر دارد، تاریخ دارد، وسوسه ماندن دارد. وطن در دل آدمی باید باشد. میگم چقدر خوبه کشورمون چهار فصله ها، هر چهار فصلش هم رنگ و بوی خاص خودش رو داره. یکی از اون فصل ها فصل پاییزه. خیلی ها فصل پاییز رو دوست دارن. گرمای روزش لذت بخشه، سرمای شبش دلپذیر. امروز یه مسابقه نوعا قراره بچه ها لباس پاییزه طراحی کنن. بریم ببینیم طرح پاییزی کدوماشون قشنگ تره. سمایه بستامی هم 42 سالمه، حدود 29 سال سابقه خیاطی دارم، یعنی از سالی که دبیرستان این رشته رو انتخاب کردم کار کردم. 15 سال دانشگاه تدریس دارم. راضیه جانپور هستم، 11 سال سابقه خیاطی دارم، یعنی از دوم دبیرستان که این رشته رو انتخاب کردم شروع به خیاطی کردم. یک ساله که سابقه تدریس توی دانشگاه رو دارم. من زهره سادات جعفری هستم، از قم اومدم، حدود 44 سالمه، تو زمینه خیاطی مشغول هستم، دانشگاه تدریس میکنم و مزون دارم. من شریفه حسینی هستم، از قم اومدم، متولد اسفند 82، با خانم جعفری همکار میکنم. منصور شبانیان هستم، طراح دوخ، 20 سال سابقه کار دارم، از قم. سمیه جلیلی هستم، دانشجوی طراحی لباس، 7 سال کار لباس میکنم، توی زمینه نرم افزار الگو و کار خیاطی و طراحی لباس هم مشغولم. چقدر خوشگل رازیه. دکورو خیلی قشنگ. ایدهای جدید دکورتون که خیلی عالیه، همین که یه میز مجزا، همه چی وسیله تکمیله برای هر گروه. دکور خیلی خوبه، چون که همه ابزار قابل دسترسه و طراحی و رنگش هم خیلی عالیه. به نظرم خیلی هیجان داره. خیلی هیجان زدم. میترسم. تو چی؟ یه کمی استرس دارم. منم تقریبا، ولی خب خیلی. حالت مجلل بودنش، حالت سنتی بودنش، فضای خیلی خوبی بود. این که فضاش هنری بود، این فضا رو من خیلی دوست داشتم. روزی که حالا خانم جعفری به من گفتم، یعنی ساعت شب بود دیگه، ساعت 11 شب، که من اولش خیلی هیجان زده بودم، ولی خب چون این برنامه جدیده و هیچ شناختی نداشتیم، نمیدونستیم واقعا در چه حده. بعد که اومدم دکور رو دیدم، بچه ها رو دیدم، آشنا شدم، متوجه شدم که واقعا برنامه بزرگیه. بعد اونجا بود که خیلی هیجان داشتم. خیلی تجربه جدیدیه، محیطی که توش قرار گرفتیم، حس رقابتی که بین ما و بچه ها ایجاد شده، خیلی یه فضای جدیدیه توی حیطه طراحی لباس، خیلی جذابه. سالای همچین چیزی نبوده، من خیلی خوشحالم.
که توی تجربه اول توی این بخش از برنامه بودم. سلام به روی ماهتون، خیلی خوش اومدین. چه لباسای خوشگلی، خیلی خوش آمدی. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به روی ماه شما بنده های خدایی که در بالا و پایین زندگیتون رویاهاتون رو فراموش نکردید. به مسابقه نوعا خیلی خوش آمدید. امروز هم در خدمت سه شرکت کننده عزیز هستیم، همراه با عزیز بزرگوار سرکار خانم آزاده قوام. منم سلام میکنم، خوب باشید. و اما جایزه برنده نهایی مسابقه نوعا، اگر شما این مرحله و مرحله بعد رو خیلی خوب پشت سر بگذارید، جایزه‌ای که در انتظارتون هست چقدر فکر میکنی؟ 100 تومان. 100 میلیون؟ بیشتر باید بگی. نمیدونم چقدر باشه. خوبه. پوله؟ ماشینه؟ هرچی بیشتر بهتر. هرچی بیشتر بهتر. حتما یه چرخ‌خیاطی. من چقدر قانونم. یا حتما یه چرخ‌خیاطی. اونم میتونه باشه. سایل خرانی. جایزه برنده نهایی مسابقه نوعا مبلغ 1 میلیارد تومانه. فکر نمی کنم ولی نه، اصلا یه چیز باور نکردنی بود. نظرمون مثبته. نظر مثبتمون مثبته. خیلی عالیه، جایزه عالیه واقعا. تعلق میگیره به کسی که بهترین کار رو توی مسابقه نوعا ارائه بده. قطعا که شما توی هر جایگاهی که هستید بهترین خیاطین، بهترین طراحین، ولی خب مسابقه است دیگه، باید با کمترین زمان ممکن بهترین لباس رو طراحی کنید و بدوزید. خب اول از همه که یه ماشین میخرم، بعد باقیش هم که حالا اگه بمونه همین در رابطه با کارم استفاده میکنم، یه حالا مزونی اگه بتونم بزنم. فکر نمیکردین که اینقدر باشه. اگر مبلغ همون باشه من بکرم اضافه کردم مبلغ. ما شک داریم. سوالی ندارین؟ خوشحالید نه؟ فعلا زغبده شدیم. خیلی آره، شوکه شدی. خیلی خوب. خانم قوام، امروز عزیزان شرکت کننده قراره برای ما لباسی طراحی کنند و بدوزند که مختص پاییز باشه. بله. رنگ و بوی پاییزی داشته باشه و الهام گرفته از قوم غیور و خوش لباس کرد. بچه همونطور که ستاره گفت، لباس امروزمون پاییز است با الهام از قوم کرد که خودتون دیگه مشخصاتشو میدونین، نماد اصالت و غیرت هستن. دهاله. اقوام کرد ما و پر از زیبایی و رنگ لباساشون که ببینیم امروز چه کار میکنن شرکت کننده های عزیزمون. ان شاء الله با امید. همه چی خوبه؟ موافقین با این؟ بله. لباس؟ بله. دوختین شما لباس کردی؟ بله قبلا دوختین. قبلا شما بچه‌ها لباس کردی دوختین؟ بله. شما چی؟ ما سبک لباس خودمون هم سعی کردیم که سبک لباس کردی لباس باشه. کردی باشه. جلیقه روی چقدر عالی. آره چند تیکس لباس. بله. کردی درسته؟ جلیقه خب و یه پیرهن بلند دارن و یه جلیقه کوتاه. یه پیرهن بلند، قبا، بعد بعضی ها روشون جلیقه است، بعضی ها روشون کته. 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 خیلی عالی. پس بریم ببینیم که چه بفهم. Thank you.
عزیزانی که اهل خیاطی هستین یا دوست دارید که وارد این هنر بشید، میخوام یه جایی بهتون معرفی کنم که صرف تا صد لوازم مرزومات پوشاک مثل چرخ خیاطی، اتو، لوازم خرازی و خیاطی رو به صورت اقساط خریداری کنید. تازه همشون به سراسر کشور ارسالش رایگانه. فقط کافیه که برید توی اینترنت یا شبکه‌های مجازی جستجو کنی کوک با ما، یا وارد سایت kookbama.com بشین. همین، کوک با ما و تمام. خب بریم سراغ معرفی جذاب ترین قسمت مسابقه که خودم خیلی دوستش دارم و هر بار با نگاه و ذوق شرکت کننده ها ذوق میکنم. راجبش توضیح نمیدم. این شما و بنفش جون. آره فروشگاه، پارچه ها، دوک، دکمه، چه رنگایی. یه بهشت کوچیکیه، یه جای دنج که فکر میکنم آرزوی هر خیاطی باشه. به نظر من عالی بود، یعنی همیشه یه جای رویایی. فکر کنم مثلا همچین جایی باشه، بری پارچه برداری، بعد دیگه همه لوازمی هم که بخوای باشه دیگه. این هم یک بزازی پروپیمون برای شماهایی که واسه 1,000,000 تومان قراره که بجنگید. خب شرکت کننده های نازنین، رسیدیم به مرحله اول مسابقه. لطفاً از میزها فاصله بگیرید. خیلی دیگه فاصله گرفتیم، تشریف بیارید نزدیکتر. خانم قوام، توی این مرحله باید چیکار کنم؟ بله. و چقدر زمان دارن؟ این مرحله مرحله طراحیتون هست بچه ها، 1 ساعت بیشتر زمان ندارید. تأکید میکنم فقط 1 ساعت. ستاره جان بله. فقط 1 ساعت. همین دیگه. سوالی داشتید میتونید از مشاورهای خودتون بپرسید که این فرصت اگر برید کنارشون، یک فرصت شما کامل حذف میشه. خب خانم قوام شروع کنیم؟ بله. بشماریم، بفرماییم، زمان رو هم بگیریم. آماده این؟ بله. 3, 2, 1 بودیم. 1 ساعت بچه ها. یعنی به من نگین خانم قطبی وقت کم آوردی. 1 ساعت و 1 دقیقه. حالا بکشیم. منم که قراره کمک نکنم. قول دادی دیگه، قول دادی امروز من حالم خوب باشه، اصلا گلگاب زبون نخورم، یه آرامش خاصی داشته باشم. امروز خوبه، تا اینجا خوب پیش رفت. بفهمیم با هم بریم. ولی احساس میکنم آرامش قبل از طوفانه. من نه بابا، نه خانم بابا، خسته شدم دیگه. دنیا اصلا ارزش نداره. ولی خب به هر حال باید به بچه ها کمک کرد و حواسشون رو داشت. همیشه که لازم نیست تو مجلساشون لباس کردی بپوشن، الهام گرفته از لباس کرده. یه طرفه باشه، قرینه باشه یا غیر قرینه. نه نه نه، یه چیز جالب باید باشه، از طرحهای تکراری باید بیان بیرون. عمده طراحی با من بود و اینکه خب سعی کردیم، خیلی سعی کردیم که المان بالاخره قوم کرد رو به کار ببریم. خانم جانپور زحمتش رو کشیدن و اینکه من کمکشون از ایده های هم استفاده کردیم. سعی کردیم که اون بیس اصلی که قوم کرد داره رو بیایم حالت مدرنش بکنیم، توی لباس به کار ببریم، لباس اجتماعی بشه که بتونن مردم استفاده کنن، یعنی بشه راحت بیرون استفاده کرد، از اون حالتای 3 تیکه و 4 تیکه درش بیاریم. قبل از شروع طراحی خب اول گفتیم که چی میخواین و شروع که کردن من رنگ کردم، چون ما پشت جلو روی کار رو کشیدیم، یکیشون رو من رنگ کردم، یکیشون ایشون زحمتش کشیدن. ولی سر رنگ تفاهم نداشتیم.
سر روسری رنگ لباس هیچ کدوم تفاهم نداشت. هر کی ما رو مکمل همین دقیقاً افکارمون شبیه همه، انرژیامون مثل همه. هر کی ما رو میبینه اول میپرسه میگه شما خواهری؟ میگم آزاده قسمت اول بچه‌ها گفتن که لباس کردی چند تیکه است. بله. خب بعد این کارشون رو سخت نمی‌کنه بخون چند تیکه لباس بدوزن زمان کم نه نه اتفاقا اصلا کار سخت نیست لباس کردی با اینکه چند تا لایه رو هم میشه ولی برش الگوش خیلی راحته. ببین اصولا کلی بخوام بهت بگم یه پیرن مشکی بلند زیر می‌پوشن، یه جلیقه کوتاه رو روی اون پیرنه می‌پوشن، سر آستیناشون هم اگه دقت کرده باشی که تو اون مجالس خاصشون می‌پوشن دو تا مثلثی که به قسمت پایین آستین وصل میشه که تو زمستون ها و سرما ممکنه که به هم وصلش کنن که برای محافظت از سرما باشه. تو یه سری از شهرها ممکنه که دور پیراهن یک شالی رو ببندن که هر کدوم از اینا یه فلسفه خاص خودشو داره. بعد بچه‌ها الان قرار نیست که همه اینا رو بدوزن. نه نه فقط ما گفتیم الهام بگیرن از بخش لباس کردی. یعنی ممکنه که از جلیقش استفاده کنن، از شالش استفاده کنن یا ممکنه از این مثلثه سراسینش استفاده کنن. ولی در کل من هر چی فکرش می‌کنم می‌بینم که خیلی ما لباس داریم. تنوع لباس توی شهر و اقواممون لباس کردی صحبت بشه خودش یه ترم دانشگاهه. حتی بیشتر. پر از رنگه. خیلی قشنگه. من بیشتر دوست داشتم پاییز رنگ نارنجی رنگایی باشه که برای همون مختص پاییز باشه. چون رنگ نارنجیش خیلی روشن بود من گفتم نارنجی باید یه خورده پخته تر باشه به آجوری بزنه تا رنگ پاییز بشه. سر این نارنجیه به اختلاف خورده بود. سامعیل جون بیشتر اجتماع و بیشتر در نظرش بود، یعنی متمرکز شده بود رو لباسی که بیرون راحت پوشیده بشه. چون نارنجی روشن خب خیلی ها نمیپسندن، استفادهش نمیکنن. نارنجی جیغ، نارنجی جیغ خب رنگ پاییز هم نیست، نارنجی پخته رنگ پاییز، ولی خب پیدا نکردیم رنگشو. ببین این روسری رو بخواد اینجوری الان من بخوام این روسری رو ببندم ببین تصور کن نمی نمیکنم وایسا خب شرکت کننده های عزیز ما اومدیم که بگیم وقت تمومه. نه بله قطبی نداره دیگه تموم. گفته بودن که زمانتون رو مدیریت بکنید. نه چند ثانیه مونده حالا بکش. چند ثانیه مونده خانم قوام چند ثانیه مونده ببین چه گروه مظلوم و معصومی. باری کلا بکش. خانم قوام یه سوال داشتم. هیچ سوالی نداشته باش. ببین خانم قوام من هرچی طرحای این بنده خدا رو نگاه میکنم میبینم که یکی از یکی خوشگل ترن. میشه ما سه تا برنده داشته باشیم این برنامه؟ خودت چی فکر میکنی؟ میشه آقای صحبت کننده و آره من با آقای حسنی صحبت کنم اگه اجازه داد. سه تا یه میلیارد بده. خب بچه ها دیگه تموم شد وقت. از وسایلتون رو این میزه الان بریم ببینم میزاتون رو مرتب کنین. سه تا رو بشمار. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 از میزها فاصله بگیرید. بسیار عالی. طرها بی نظیر یکی از یکی خوشگل تر. و اینکه یه لحظه من اینجا یه چیزی دیدم. خام قوام. بله. بچه ها فشارشون میفته. خورما آوردن. خورما میخوری؟ خیلی جذاب. بفهم. دستتون درد نکنه. ما خیلی نیاز به خورما داشتیم. حالا باشه اینجا. خورما رو که من از اونجایی که افت قند دارم خورما رو آوردم که بنده خدا هم نخوردن. همون لحظه بود. قرار شد بقیهش رو خورن نخوردنش. گذاشتم یه موقع افت قند نداشته باشم. بقیه رو درگیر خودم کنم. بعدن تعارف میکنم شما هم میل کنید. آره ما اینو گفتیم که یه ذره استرابتون کم بشه برای مرحله بعد. بریم با هم طرح‌ها رو ببینیم. بفرمایید.
دوستای گلم، خواهرای قشنگم، آماده باشید بریم برای مرحله دوم که جذابترین مرحله است. گفتم خیلی دوستش دارم. قراره که شما توی این مرحله تشریف ببرید اتاق بزازی، اتاق ملزومات، هر چی که دوست دارید. بچه ها باید با خودتون بیارید، هر چی که فکر میکنید لازمه. خانم قوام بهتون گفتن اگر حتی یه سوزن جا بذارید، ما در رو بستیم دیگه، امکانش نیست که تشریف ببرید اون بره در. موافقین؟ نه خیر. چرا؟ سوالتون بفرمایید. چرا سوزن نمیتونیم برداریم؟ نه میتونیم برداریم، اگه در بسته شد بعدش نمیتونیم. میتونیم از هم قرض بگیریم، هر چی. آره میتونیم بدزدیم از هم. بفرمایید. مازاد بیارین چی؟ امتیاز چی؟ کم میشه؟ مازاد بیارین، بله. آفرین، خیلی سوال خوبی بود. اگر اضافه پارچه بیارین یا هر چیز دیگری امتیاز کم میشه. اینم بهتون بگم که پایان این مرحله باید میزتون تمیز باشه، خورده پارچه دور و بر میزتون نباشه، اینا همه امتیاز کم میشه. ما علکی پلکی 1 میلیارد تومان به برنده نمیدیم، باید درد سر بکشین. آماده این؟ بله. دوستان از همین الان 10 دقیقه شما شروع شد. میتونین از زیر در برین. فقط 10 دقیقه که تمام شد تو خدا مواظب باشین زیر در گیر نکنین. پرهاتون هم میتونین با خودتون ببرین. دارین پلا؟ ای وای واقعا رفتن از گروه من امروز جوان هستن و خیلی فعال. گروهی که امروز به من افتاده دوتا دوستن که از یکی از شهرهای اومدن که خب برای من یه شهر خیلی در واقع مهمه، چون اصالتا ما هم همشهری میشیم، از ملایر اومدم و خیلی خوشحالم که اتفاقی این گروه به من افتاد. دوتا همکار هستن که گویا توی مزون با هم کار میکنن، به نظر گروه قوی میاد. طراحیشون هم که ظاهرا خوبه، باید تو کار خیلی مهمه چون زوایا زیاد دارن تو کارشون. گروه من به نظر گروه خوبی میانه. از بعد ورود پوشششون نظر منو جلب کرد. روی پوشش خودشون هم فکر کرده بودن، لباساشون صد بود، در این حال متحد الشکل نبود، یعنی مثل هم نبودن. حالا امیدوارم که به همون دوختشون هم زیبا باشه، قشنگ باشه که بتونن تا مرحله پایینی پیش ببرن. بعد یه تیکه حالت جلیقه داره روی کار که اگه اونو بتونن خوب آستر کشیش کنن، تمیز درش بیارن، کارشون در انتها خوب باشه. طراحیشون رو خوب کار کردن، با توجه به موضوع برنامه خوب الهام گرفتن، از جزئیات موضوع الهام گرفتن، تیکه به تیکه لباس، رنگ لباس، موتیف هایی که در واقع توی اون موضوع قرار داره، اون موتیف ها رو هم توی کارشون به کار بردن. خیلی برای من طرح جالب بود. در اینها طرح سنگینیه، جزئیات زیادی روی کار داره. امیدوارم که وقت کنن این کار رو تموم کنن. دوباره اختلاف نظر داشتیم سر نوار تزئینی که منصور جان میگفت نوار تزئینی به درد لباس کرد میخوره، ولی ما تو طرحمون لباس کرد یعنی نوار نداشت. یعنی چیزی به عنوان مشورت نداره. اگه مشورت هم باشه، مشورتی که قانعم بکنه چرا، ولی اکثر مواقع قانع نمیشه. ببین مشورت میکنی ولی عملی نمیکنی. اکثر مواقع قانع نمیشم دیگه. به نظر من فضای خیلی خوبیه، همه اون چیزهایی که یه خیاط لازم داره رو اونجا دیدم. البته خب یه سری کم و کاستی هایی داشت ولی بازم خیلی خوب بود. به نظر من عالی بود، یعنی همیشه یه جای رویایی. فکر کنم مثلا همچین جایی باشه بری پارچه برداری، بعد دیگه همه لوازمی هم که بخوای باشه دیگه. به نظرم کامل، جامع و کامل بود، چون ما هر چیزی که تو ذهنمون بود پیدا کردیم به جز یه قلم. اتاق آرزوی هر خیاطیه که یه همچین جایی داشته باشه، انواع پر از قفسه، انواع وسایل خیاطی، انواع لوازم. چیزایی که واقعا داخل بزازی بود با ایده‌ای که قرار بود به ما گفتن واقعا همخونی داشت، یعنی بود، کامل بود، هم رنگ پارچه ها،
هم دکمه ها اینا همه رو قشنگ پیدا کردیم، واقعا خوب. خب دخترها در چه مرحله ای هستین؟ پنج دقیقه دیگه بعد بیاین بیرون ها، چیزی جا نذارید، نخی که میخواین رو بردارید. پنج دقیقه دیگه بیشتر وقت ندارید. طرحاتون هم رفتم دیدم خیلی طرحای خوبی بود، آفرین. چیزی جا نذارید. نخ هم رنگ پارچه‌ها رو برداشتیم. ما الان رنگ مغزی مشکی نداریم، مغزی اصلا نداریم، مغزی روکشتا رو میبریم. خب من میگم مغزی بهت بدن ولی چیزی جا نذارین، بریم کاراتون رو دیگه مدیریت کنید زمانو، چیزی جا نذارید. چکم ببینم چه چیزی جا گذاشتیم. شما برداشتین همه چیتونو. خب نه، خب برین دیگه، برین پشت میز اونایی که برداشتن سری برن. برو برو تو برو، من اگه چیزی بود من میارم. تو چرا پاک کنه تو سری باشین بچه‌ها. من برم ستاره رو بیارم که با هم برو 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 این مرحله رو تموم کنیم. خب ستاره جان دیگه اعلام کن که بیان، واقعا یه دقیقه وقت چشم. دارن دوستای عزیزم، خالو ما تموم تمام تمام. آره الان در میاد، الان در بسته میشه. یه لحظه یه لحظه آماده این بچه ها، پنج بچه ها بیان، شما شروع شده، بیان بیرون برید، الان در بسته میشه. یه یواش یواش یواش، عجله نکن. خانم قوام کمک میکنی؟ خانم قوام نه اینو خود جمع بچا در بسته بشه، تموم سرت باش، در بسته بشه تموم. بودو بیا، بودو بیا، یواش یواش. سمیه نرو، برو سمیه، برو. وای عجب گروهی، همه چی آوردین؟ یه ذره بشین استراحت کن، نفسا بیاد سر جاش. همه چیتون آوردین؟ همه چیتون آوردین بچه‌ها؟ چیزی جا نذاشتین؟ گفتم لیست کنید بر اساس لیست همه چی رو بیارید. همینجوری دکمه ها رو بریز خواهر، بپاش سه چهار تا دکمه هم اونجا ریخت، جمع کردین همه رو؟ این همه وسایل شما افتاد بچه، این همه وسایل شما است. بیا بیا قرار بگیریم، پشت میزتون قرار بگیریم، وسیله ها هم همراه خودتون باشه لطفاً. خب بخوام قوام توی این مرحله چقدر زمان داره؟ یه لحظه صبر کن بچه ها، یه لحظه عزیزای دلم گوش بدین، خیلی مهمه ها نکاتی که خانم قوام میگه. شما هم پاشین وایسین من ببینمتون، میدونم خسته شدی، وقت بسیاره واسه نشستن خواهر من، مسابقه است. خانم قوام بگو. خب بچه ها برای این مرحله 2 ساعت وقت دارین. متاسفم. الگو کشی؟ بله الگو کشی و برش. بله. فکر میکنم زمان خیلی خوبی باشه، 2 ساعت برای الگو کشی و برش. هر چیزی هم که جا گذاشتین میرین با مشاوراتون صحبت میکنید که بهتون کمک کنن، چون نمیتونید اصلا برین تو، ببینید که چه راهکاری بهتون میدن که بتونید بر اساس اون راهکار مشاوراتون ادامه بدین این قسمت. از دوستاتون هم میتونین قرض بگیرین، ولی همه خدا رو شکر گفتن همه چیز رو آوردن. فکر میکنم همه بسیار خوب. از میز ها فاصله بگیرید خانم قوام عزیز. بله. زمان 3 2 1. خب خیلی خوب، ولی کارشون درجه یکه ها. آره خیلی طرحشون قشنگ بود، من تو اومدی تو رفتم طرحشون رو دیدم. بچه ها پارچه‌هاشون رو خوب انتخاب کردن، تونستن از قسمت بزازی چیزای خوب برای خودشون بیارن. با توجه به اینکه این طرحشون خیلی جزئیات داشت، خوب دارن الگو سازیشو انجام میدن، کارشون غیر قرینه، تلاششون رو دارن میکنن. اگه به همین صورت پیش برن وقتشون کم نمیاد، میتونن کارو پیش ببرن. خوشبختانه توی الگو که زمان کم نیاوردیم، تو دوخت خب جزئیات کارمون زیاده، چون من خودم توی الگو سازی خیلی قوی ترم، الگو سازی خیلی دوست دارم. صافش کن، اینه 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 اینه، بذار اینو ببرم، یه خوب مداد بده، رنگ دیگه بده، من شما رو بندی کنم. شما اون برش های کنار تو بده. چیو؟ برش های آستیل رو بده با این جور کنم. قشت دستمش داری؟ خب انجام بده سر با نقشین قشت کن، چون من این انجام میدم. یه کمی سرعت عملمون رو بیشتر کردیم، مگه نه وقت کم نیم. یه دقیقه وقت دارید بچه ها، وقت دارید، زمان دارید، زمان دارید. ما اومدیم سر بزنی، باریکلا آشغالا رو جمع کردید گذاشتید گوشه میزتون، خیلی خوبه. امتیاز داره ها تمیزی. اینم خرج، یه لحظه اونو به من بدین.
آره یکی از تیکه اینا هم خارج کاره درسته؟ نه دیگه این پارچه هست. آها میتونی آره اینجوری ببریش. آها اگه ببری به عنوان خارج کار میشه استفاده کرد. ولی در واقع این پارچه بله بله متریه فروشش. اسمش اسم پارچه چیه؟ سوزن دوزی. آها توی شنیدی میگن که مثلا فلان خیاط دستش سکه داره پارچه فلان پارچه گرمش بالاست؟ نه من تازه فهمیدم. ببین مثلا پارچه های گرم مثلا کتی که تنمون تو خانم هست میبینی مثلا بهش میگن دست خیاطش سکه داره. آها خوشگل تو تن وای میسه ایسته خوبی داره. ولی بعضی کتا رو دیدی مثلا اینجوری شله خوب وای نمیسه درزا میگن دست خیاط سکه نداشته. آها. دست خیاطشون سکه داشته. و لباسات بچه‌ها لباسات خیلی قشنگه ها. ایده و طرح از کی بوده؟ از شما. باری کرده خیلی عالی. شما بچه چرا لباس ست نپوشیدین؟ وقت نشد نه؟ از اینکه وقت نشد هیچی. بعد اینکه گفتیم یکمی متفاوت باشی بعد از اینکه انتخاب کرده بودیم تصمیم گرفتن که آها بسیار دیگه هزینه شو کرده. خب ستاره جان فکر کنم یه گروه میخواست بره با مشاوری صحبت کنه. گروه نارنجی شما بودی میخواستی بریم پیش مشاور؟ بله بفرمایید. خب یکی از عزیزان میتونه بره یا دوتاتون با هم فرق نمیکنه؟ دوتامون با هم. بفرمایید سوال داریم بفرمایید. این گروه دفعه اولش بود میرا؟ بله دفعه اولته؟ بله. خب خب میرا اندازته؟ سلام بچه‌ها خوش اومدید. متشکرم سلامت باشین. خب استاد این اتفاق ماست. خب ببینید در مورد دارید؟ ببینید قدش به نظرتون تا پوچه پا قدش باشه خوبه؟ بله خوبه. پشتمون هم که باید کامل در بیاره. آره پشتتون چه شکلی؟ این شکلی این به این بس میشه؟ بله. به این قسمت بس میشه و آستین ها که کورت ها آستین های آویزون دارن بله. بعد خواستیم که کتم آستیناش آویزون باشه به این حالت باشه و رنگش هم که رنگ گرم و سرد رو با هم سعی کردیم ترکیب کنیم. رنگ گرم برای پاییز و رنگ سرد. از موضوعتون همه چیش رو الهام گرفتیم. بله. مشکلی نداره. این مرسی دوزی هم به نظرتون خوب میشه؟ آره خوبه. اینا هم باز خیلی زمان بره. شالا که وقت کم نیاری بتونید تمام. بچه برگردین دیگه وقت تمامه. سری برگردین سر میزتون. سری. ستاره جان بیا که بشماریم این تا این آیتم تموم شد زمانش. شما احتمالاً مجموعه ایران جک رو فقط با محصولات جک بشناسید. اما این مجموعه خوشنام خدمات مختلفی مثل مشاوره، آموزش، راه اندازی و پشتیبانی خطوط تولید پوشاک و صنایع مرتبط، تولید و عرضه نرم افزارهای طراحی، سایز بندی، چیدمان، سه‌بعدی و مدیریت خط تولید پوشاک و نرم افزارهای کیف و کفش و همچنین تجهیز صفر تا صد واحدهای تولید پوشاک، کالای خواب و کیف و کفش رو در اختیارتون قرار میده. شمارش رو شروع کنید بچه‌ها بریم پشت میزاتون وایسین. خب دیگه تمومه دیگه همون بریم. بله. بچه از میزا فاصله بگیریم. ده نو هشت هفت شش پنج چهار سه دو یک. بسیار این مرحله هم به اتمام رسید و قراره بریم سراغ مرحله بعد. به چه شکلی و چقدر زمان داره؟ بله مرحله آخر ما مرحله دوخت هستش. 3 ساعت زمان داریم. پایان این بخش نه ما گروه های قبلیمون زیر 2 ساعت و نیم هم بهمون تحویل دادن. اصلا از اینکه زمان کمه لطفاً اعتراض نکنین. بعد از پایان این بخش لباس رو تن مانکن میکنید. ما میایم برای امتیاز نهایی. شما با خیال راحت و با آرامش به کارتون میرسید. اصلا دغدغه زمان رو نداشته باش خانم. اصلا ندارم. فقط برای اینکه کارمون پرکاره و تیکای زیادی داره و مغز دوزی داره به خاطر ما پرکارترین کارها رو هم اینجا زیر 2 ساعت و نیم اجرا کردیم و خیلی هم خروجی خوبی داشته. ستاره جانم قول داده که دیگه مرسی. خانش. ما بریم که بچه‌ها شروع کنن. بفر. خب شروع کنید بچه‌ها. بفرمایید. تقلب و قانون شکنی هم نداره. میشه من بدوز؟ نمیشه من بدوزم. خودت بدوز.
سردوزی میکنی؟ من میشه ببینم. خانم قوام میتونیم برین شما استراحت کنیم تو این سه ساعت؟ الان من دارم وقت میخرم. من سردوزی تا حالا سردوزی از نزدیک ندیده بودم. با هم بریم، با هم بریم ببینیم، با هم سردوزی بریم ببینیم. من تا حالا سردوزی از نزدیک ندیده بودم، ببخشید. میشه منتظرم که این شروع بشه. چجوریه؟ دست دست رو مواظب باش. آفرش قد دوت باشه میزنم. زمان این گروه رو نگه دار خانم قوام. زمان این گروه نگه داشته نمیشه. اینه میشه؟ نه چرا؟ بیا بریم ستاره جان، باید با این برش داری ستاره خانم کلن برقش رفت. این الان برقش الان میاد سلام میکنه بهت، حالا احوال میکنه، یه چایی برات میاره. خیلی ممنونه. الان چجوریه؟ صابون با سوزن بذاریم بهت، یه صابون با یه سوزن تگر بیاد. من کار رو انجام میدم با اون ستاره. بفرمایید. امتیاز منفی میگیرن. بیا بریم یه چایی بدم بخوری. آفرین. خانم عینکتو نمیخوای؟ چرا؟ چشمام اون بفهم. ببین وقت اینا داره آره. حساب میشه. الکی وقت براشون نفر. خب 3 ساعت. خب ببین اونا سردوزیشون خراب بود. من این سردوزی رو ببینم چه جوریه. ای میبره. قشنگ من نایده بودم. ایناهاش. بیا بریم. کارت دارم. بیا. چه تنوس. بیا میگم خانم قوام لباس کردی بلدی بدوزی؟ بیا. نه بلد نیستم. نه اصلا بلد نیستم. بیا اینقدر زمان نخر. فکر میکنم هنر توی خون ما بود. کلا خانواده چون هنرمند بودن به هر حال هر کدوم به یه سمتی برای هنر کشیده شدن. منم به خیاطی طراحی لباس. سال سوم راهنمایی تابستون کلاس گلدوزی ثبت نام کردم. اونجا خیلی شد یه عامل برای اینکه من خیاطی رو دوست داشته باشم. و سالی که رشته طراحی دوخت رو انتخاب کردم، سر کلاس که نمونه دوختا رو معلم آموزش میداد، من بلد بودم و انگار یه پله از بقیه جلوتر بودم. این خودش شد بر من یه انگیزه. من خودم به نقاشی خیلی علاقه داشتم. کار نقاشی هم یه مدت انجام دادم. اما از بچگی خیلی دوخت و دوز لباس برای عروسکام هم دوست داشتم. یه خورده که نقاشی رو پیش بردم، بعدش دوست داشتم یه تجربه جدید داشته باشم. وارد حیطه طراحی لباس شدم. دیگه از اون به بعد نتونستم دست ازش بردارم. همینطور ادامه دادم تا اینجا. و اینکه علاقه من از زمانی شروع شد که من خیلی به طراحی کشیدن علاقه داشتم. بعد طرحهای لباس و اینجور چیزا رو میکشیدم و به پیشنهاد خانواده این رشته طراحی دوخت رو انتخاب کردم. کاملا من مشکلی ندیدم تو الگوشون. برش هم خوب بود. وسایلی هم که برداشته بودن از اتاق بزازی به اندازه بود، نه خیلی زیاد بود نه اینکه کم بود که بخواد حالا با سختی کار بریده بشه. میگم الان همه به مرحله دوختشون بستگی داره دیگه. توی دوخت کارشون خیلی سخت‌تر از مرحله یک خودشونه. توی دوخت دارن خوب پیش میرن، نسبتاً کلاً مراحل خوب جلو رفتن، گروه قوی هستن. به نظر من شانس برنده شدن دارن امروز و تمام جزئیاتی که در طراحی مد نظرشون بوده دارن تو دوخت به خوبی اجرا می‌کنن. منم تو دوخت قویم، سرعت و کارو میتونم راحت در بیارم. یعنی اگه مثلا این ساعتی که داده بود، این تایمی که داده بودی مرد دوخت بر من تازه اضافه هم میمونم. الان کدوم قسمت رو بدوزم؟ ساسون رو دوختی؟ به چرخ روونیه اینا. خوشون رو نخقت کن دارم. این اسم پاشنت رو میزنه اینا؟ نه اینجا یه لیزر داره. خب اینجا که وقتی کارو میکشی بیرون خودش نخ میبوره. بچه قیچی رو میتونم داشته؟ دستشه قیچی کاغذ. اینها نه ببخش پاش لازم داره اینا. آره الان میخوام چیز حالا ببر کارش رو انجام بده. ممنونم. خیلی رحیمی. میدونی مسابقه است، امتیاز داره. قیچی نیوردن. بچه پنس سردوز پیشتون هست؟ پنس ندیا پنس سردوز میخواد. نیوردن
خسته نباشی. چقدر خوشگله. رنگتون که خیلی قشنگه. کارم قشنگ طراحی شده. خب این خودش خیلی خوشگله. حالا اشکالاتتون رو بگید ببینیم کجا میتونیم قسمت بالا. این قسمت میخواییم لباس از قسمت بالا جدا باشه. به نظرتون چی جوره؟ خب این قسمت تو پهلو به هم وصله درسته؟ خب وقتی وصل باشه این قسمت شما میتونید با یه زیپ هم به هم وصلش کنید. نه که میتونید با البته این دکمه میتونید بندینک بذارید. بندینک میتونید بذارید. منتها شما راست به چپ یعنی دکمه ها باید تو این شلوغی کارتون قرار بگیره. خب دیده نمیشه. میشه ولی به نظر من زیپ مخفی کار کنید کارتون قشنگ‌تر میشه. حالا چون اینجا دیگه یه چیز نداریم دیگه امکانات این که مثلا حالا دکمه بعد خود بندینک براتون وقت گیره. کار شما خودش وقت زیاد داره. حالا اگه رسیدید در انتها بندینکتون خیلی راهنماییاشون خوبه، آرامش میدن به آدم، استرسی که داریم و کنترلش میکنن. این سارکون زیرش که فکر نمی کنم چالش خاصی داشته باشه. نه اون چیز خاصی نداره، چیز ساده ایه. آره کته روش قشنگیش خب به همین در واقع زریاست که شما الان گفتین و این تیکه که همینطوری دقیق این تیکه رو ما لابلایی درز سجاف میذاریم. فقط این که خواستیم یه نمایی از جلیقه زیر کار داشته باشه. آره. اگر سفتی میشه طرحتون خیلی خوبه. من طرحتون رو خیلی دوست دارم. اگر به همین تمیزی تصویر سازی طرحتون رو اجرا کنید عالی میشه. دیگه وقت تمومه خانم قوام بیان از این میز شروع کنیم دونه دونه کارا رو ببینیم. به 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 دوختش رو ببین شما ببین من سر در نمیارم از میخواین دوخت اینو من باز کنم. خب داخلش هم ببینیم. خانم قوام شما به هر حال تخصص دارید. بله خب این ده تا دو تیکه است. بله این پیراهنه جدا بشه درسته؟ پیراهنه جداست و کتش کت آستینش اینطوری درست به حالت بازه و این قسمت آستین زیریه که میزنه بیرون. خوب خونه خیلی عمالی شد. خب اینو دیگه به اتمام برسونید و شما بچه ها چی کار داری میکنی؟ دو قلوی ناهمسانین نیفتی خواهر؟ نه خب خیلی عمالی بسیار. و گروه بچه چه رنگی بودی؟ سبز. سبز به به جنس پارچه چیه؟ لنینه. لنینه بله. یکی از امتیازهایی که داورهای بزرگوار به شما اختصاص میدن این هست که لباسی دوخته بشه که همین الان براش مشتری پیدا بشه. یعنی همین الان خانم قطبی حاضر باشه اون لباس رو بپوشه. دقیقا همین. خیلی مهمه. خیلی عالی بچه ها، خدا قوت. میدونم کار خیلی سختی بود ولی از پسش بر اومدید به نحو احسن. هر سه گروه واقعا عالی بودید. عالی بودین همه. بریم ببینیم که دست گلی که به آب دادید کدوماش اول میشه. بله بریم. بفهم طراحیشون نه نمیتونم بگم ولی دوخت هر سه واقعا بدون نقص بود. خیلی عالی دوخته بودن. اصلا هیچ ایرادی نمیتونستی بگیری چه تو ظریف دوزیشون چه تو زخم دوزیشون خیلی خوب بودن. ولی تنها ایرادی که من میتونستم از این دوتا گروه بگیرم اینه که به شدت پارچه رو اشتباه انتخاب کرده بودن. چون اصلا پارچه کاشیکاری به درد پاییز و قوم کرد نمیخوره و این خانومم سرمه ای رو انتخاب کرده بود اگه دقت کرده بودن که اصلا رنگ پاییز نیست. عوض کردن ولی
من این رو چون هم الهام گرفت از لباس کرد که یعنی در اون پیرنه و کتش، حتی آستینش هم مدل خانم‌های کرد از مثلثیه رو رعایت کرده بود، من روی این تیمم. حالا اگر که شما فکر میکنید یا نظر خاصی داریم، میگم این دوتا در واقع امتیاز کم کردنشون بیشتر به خاطر پارچه و طراحیشونه. این نظر من. حالا این گروه نمادهاش رو رعایت کرده بود، ولی این دوتا گروه اصلا هیچ رعایت نکرده بودن، که خب ما اصلا اصل برنامه بر همین پایه است. ولی بخش الهام و این گروه بیشتر رعایت کرده منم بود. اینا یه مقدار از جاهای دیگه هم آورده بودن تو طرحشون که اصلا ربطی به موضوع برنامه نداشت. خب منم با نظر شما سرزیز موافقم، چون به نظرم واقعا دوختشون در حدی بود که شگفت زده کرد همه ما رو. همه مهارت دوختی داشتن. با انتخاب پارچه و رنگای پارچه این گروه خیلی مشکل داشتم، چون اصلا در واقع به درد پاییز نمیخورد، ولی به نظرم این گروه همه چیز رو به جا و درست رعایت کرده بود. خب پس دیگه امشب جنگی با هم نداریم چون تفاوت قلقلینه. پس من اگر اجازه بدین اینو رنگشو بنویسم که بدم ستارم سورپرایز شه. شرکت تاوانی ماشین دوخت قهرود یا ایرانجک به عنوان بزرگترین و بروزترین تأمین کننده تجهیزات تولید پوشاک در راستای رسالت خودش که توسعه و بروز کردن صنعت پوشاک کشوره، از اول ساخت این مسابقه حامی ما و هنرمندان این برنامه بوده. ایرانجک همواره شاهراه ارتباطی صنعت و دانشگاه بوده و امکان نداره که اهل دوخت و دوز باشی و از کار کردن با محصولات جک لذت نبرده باشی. ایران جک کلی خدمات دیگه هم داره که تو بخش بعدی بهتون. خب با همه زحمت ها و تلاش های تک تک شرکت کننده های عزیز و خانم قوام و با همه خستگی ها بالاخره رسیدیم به مرحله آخر. بچه ها خدا قوت، خدا قوت. خسته نباشید. ما شاهد بودیم که تک تکتون زحمت کشیدید. من که طرفدار هر سه شما عزیزان هستم، دست من بود هر سه شما رو برنده اعلام کردم، ولی چه کنیم که قرار یک نفر از شما عزیزان به مرحله بعد راه پیدا کنید. شما نظرتون چیه؟ فکر میکنید که برنده میشید؟ همه دوستان خیلی زحمت کشیده بودن، واقعا هر کدوم که برنده بشن حقشونه و ما بهشون افتخار میکنیم. شما خودت فکر میکنی برنده میشی؟ من خیلی دوست دارم که برنده بشم 100%. خب شما چی؟ نمیدونی؟ برنده فکر نمی‌کنم. فکر نمی‌کنی نسبت به هم گروهیات که حالا کارشون رو دیدی؟ فکر نمی‌کنم. فکر نمی‌کنی. خب شما چی وانو؟ شما فکر می‌کنی برنده می‌شی؟ حالا کار هم گروهی دوستان خیلی کارشون عالی بود، خیلی کارشون تمیزه. و من همین که توی این برنامه شرکت کردم خیلی خوشحالم. اگرم برنده نشم بازم خوشحالم. امیدوارم که هر کسی که لیاقتشو داره برنده بشه. هر کسی که اومده توی این مسابقه شرکت کرده برنده است. برنده شماهایی که جرأت پیدا کردید و خواستید که بیاین اینجا خودتون رو محک بزنین. خیلی خب بیشتر از این وقت رو تلف نکنم و بریم سراغ برنده امشب مسابقه نوعا. واقعا؟ نه برنده که تو اون پاکته، همجوری دوست داشتم دوستانه. برنده شدیم. دوست داری برنده شیم؟ طبیعتم 100%. ولی لو نمیدم برنده امشب مسابقه نوعا رو، درسته؟ بله. باید صبر کنیم ببینیم که تو اون کاغذ چی نوشته. صبر شیرینه ولی دلهوراوره ها خان قوام. بله. رنگ کدوم گروه رو نوشته خان قوام؟ شما توضیح ندارین؟ یه توضیح کوچیک بدم که همه سه تا گروه که عالی بودن تو همه بخش‌ها، مخصوصا امشب ما تو بخش دوخت
یکی از یکی بهتر، تمیزی کار همونطور که بهت گفتم واقعا دستشون سکه داشت، خیلی تمیز دوخته بودن، ظریف‌کاری‌های تو خیلی، همه چی پس‌روزی‌های کار خیلی عالی بود. فقط میگم تنها چیزی که باعث شد اون دوتا عزیز هستشن و یک برنده داشته باشیم انتخاب نوع پارچه و المان پاییز و الهام قوم کرد بود که تو اون دوتا تیمی که هست شدن خیلی رعایت نشده بود. درست همین، ولی هر سه عزیز عالی بودن. خب نیست. من ببینم برنده رو میخوای با هم ببینی؟ نمیدونم بیام. نه دیگه نه دیگه. شما چه گروهی بودی؟ گروه نارنجی. شما چه گروهی بوده؟ خب شما؟ خب نارنجی، سبز، بنفش. وای قلبم. بریم اعلام کنیم برنده مسابقه رو. نور رو هر عزیزی که ایستاد برنده امشب نوآست. چه نفس عمیقی. بله روح سرخم روی بپر و بغلش کن. مبارک باشه. خیلی عالی از ملایه تشریف آورده بودیم. درسته؟ بفرمایین کنار هم گروهیتون بیستین. چقدر استراحت و عشق شادی و عشق شوقم توی چشماش حلقه زد. خیلی کارتون خوب بود بچه ها. شما هم همینطور دو گروه عزیز، واقعا کارتون بی‌نظیر بود. یکی از روزهایی بود که هر سه گروه، خانم قوام، بله واقعا کارشون خوب بود، دوخت تمیزی داشتن، رنگ پارچه رو خوب انتخاب کرده بودن. ولی خب دلایلی که مشاورهای ما و سرکار خانم قوام آوردن بر این شد که گروه سبز انتخاب ما باشند و برنده امشب نوعا. شما صحبتی ندارین، حرفی ندارین؟ اگر حتی من بهشون تبریک میگم، طرحشون خیلی قشنگ بود، کارشون خیلی عالی بود. مرسی. انشالله که همیشه موفق باشن. من غرور چیزی ندارم که بخوام بگم برای من کسره که بخوام حالا بخوام برنده نشم یا بخوام مثلا با افراد کم سنتر از خودم رقابت کنم، چون به نظر من سن مهم نیست، مهم اینه که آدم تواناییش توی هر کاری چقدره. و این هم که من بخوام بیام خودم رو محک بزنم اینطوری باعث میشه که منم اون هنر خودم رو بیشتر کنم، ضعف خودم رو بشناسم، سعی کنم خودم رو قوی کنم. شما چی عزیزم؟ تبریک میگم. از قم تشریف آورده بودین، درسته؟ بسیار خوب. کار دوستان خیلی عالی بود، ولی اینکه من چیزایی که تو کار خودمون دیدم و تو کار اونا ندیدم، روی این حساب یه درصدی به خودمون مطمئن شدم، گفتم احتمال خیلی زیاد ما، حالا نمیدونم بقیه چیزایی که ملاک بود برای داورا چی بود، ولی از نظر کار من خیلی هم بابت راحت. خب من از لحاظ طراحی اگه بخوام صحبت کنم راجبش، طرح دوستانو که ما ندیده بودیم، ولی عین کار که حالا وسیله ازشون گرفتیم یا چیزای دیگه من نگاه کردم، واقعا رنگا حالا میتونست خیلی بهتر باشه، نزدیک به رنگای پاییزی باشه، اما خب مثلا نبود اونجوری که باید باشه. اگه تلاش کردی و شکست خوردی هیچ از ارزشای تو کم نمیشه. مراقب خودت باش و رویاهاتو فراموش نکن. تا نوعای دیگر، خدایا رو نگهدارتون. بچه عالی بودی، خدا باور، خیلی خوب بودی.